خدایا، من امشب از نام بسیار بندگانت حرف میزنم و از تو التجا میکنم، چون بغیر از تو یگان ذات نیست به ما دست یاری دراز کند. خدایا، کسی در کنارم نیست، کنارش باش. کسی غمخوار من است، غمخوارش باش. خدایا، کسی سفر دارد، سفرش را بی خطر گردان. کسی فرزند ندارد، برو فرزند عطا کن. خدایا، هیچ فرزند را از مادر و هیچ مادر را از فرزند جدا مکن. به نفرانی که در چهارراه‌های زندگی سرگردانند، به آنها راه نشان بده. خدایا، کسی در بیمارخانه است، به او شفای کامل عطا کن. یا الله، کسی در زندان است، رهایش بنما. خدایا، کسی در زندگی گمراه است، به او راه نشان ده، توفیق عطا کن و به راه درست هدایتش کن. خدایا، کسانی که غریبند، صحت و سلامت بر وطن به نزد خویشاوندان پیوندان برسان. خدایا، به ما توفیق بده، ما را هدایت کن، قلب‌هایمان را با نور ایمان روشن بگردان و ما را در امانت نگه دار. ملت تاجیکم را از هر گونه علت نگه دار. خدایا، باقی در پناه الله با همتان صحت و سلامتی خواهان هستم. در پناه خداوند بزرگ.